خب با بخش وکابولری یونیت 9 یونیت شماره 9 در خدمتتون هستم. توی یونیت شماره 9 تو کتابتون راجع به حیوانات مزرعه، حیوانات اهلی باهاتون صحبت کرده بود. راجبشون بهتون گفته بود. مثل هورس که میشد اسب، یا مثلا کاو که میشد گاو. حالا من میخوام یه کلمه جدید بهتون بگم. شیری که سلطان جنگله، این شیر به انگلیسی چی میشه؟ میشه لاین. شیری که خیلی قویه. این شیری که میخوریم نه، شیری که حیوانه و اون حیوان قوی سلطان جنگله بهش میگیم لاین. لاین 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 یعنی شیر. پس به شیر به انگلیسی میشه لاین. کلمه بعدی کلمه الاغ هستش. خب خیلی شاید بعضیاتون بخندید. بله این کلمه به انگلیسی میشه دانکی. میمون میشد مانکی، الاغ میشه دانکی. دانکی دانکی دانکی. نخندید بچه‌ها. نه یه فانم براتون بشه. پس الاغ به انگلیسی میشه دانکی. دانکی. خب 3 تا حرف داشتیم قسمت الفبت. U, V و W. حرف U، حرف V و حرف W. U چه صدایی میداد؟ خود صدای U صدای U هم میده، یا صدای آ میتونه بده، مثل امبرلا یعنی چتر. چتری که بارون میاد میگیریم خیس نشیم به انگلیسی میشه امبرلا. Repeat after me. امبرلا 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 یعنی چتر. امبرلا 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 یعنی چتر. خب دوستان عزیز، بچه‌های عزیز، حرف بعدی حرف وی هستش که صدای و میده. وی وی وی. مثالش میخوام چی باشه؟ مثالش میخوام بهتون بگم که سبزی خوردن یا سبزیجات به انگلیسی چی میشه؟ میشه vegetable. Repeat after me. vegetable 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 یعنی سبزی خوردن یا سبزیجات. وی وی vegetable. وی وی vegetable. پس سبزی خوردن به انگلیسی چی میشه بچه ها؟ vegetable. خب حرف بعدی حرف W هستش که اون هم صدای و میده. W W W. مثالش اکثرمون تو خونه هامون، یعنی هممون تقریبا تو خونه هامون پنجره داریم. پنجره‌ای که باز میکنیم بیرون رو نگاه میکنیم. پنجره به انگلیسی میشه window. Repeat after me. window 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 یعنی پنجره. W W window. W W window. پس پنجره به انگلیسی چی میشه؟ window window. خب حالا یه اصطلاح خیلی کوتاه یا یه کلمه خیلی کوتاه که یه جمله خیلی کوتاه هستش میخوام بهتون بگم. ببینید دوستان عزیز، مثلا شما یه چیزی میبینید، یه فیلم مثلا که تا حالا ندیدید، یا یه صحنه‌ای که براتون خیلی تعجب آوره، یا از یه چیزی تعجب میکنید. وقتی که تعجب میکنیم میگیم خدای من، یه تعجب میکنیم میگیم واو. انگلیسی‌ها اینجوری میگن، آمریکایی‌ها انگلیسی‌ها از یه چیزی که تعجب میکنن، از یه چیزی که تعجب میکنن، یه حادثه‌ای براشون اتفاق میفته میگن او واو، یعنی تعجب میکنن. این کلمه رو به کار میبرن. یه معنیش همون واو میشه، یعنی وای من. به انگلیسی چی میگن؟ میگن واو. Repeat after me. واو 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 که مثالش با همین W هست. واو یعنی از یه چیزی تعجب کردن. واو با شور و هیجان میگید، واو نگید. ببین واو اینجوری نه، واو یعنی از یه چیزی تعجب کردن. خب این هم از وکابولری یونیت شماره 9.